با درود به شما همراهان گرامی. دستگاه دفع ادرار انسان. عزیزان، شما در این ویدیو با ساختار درونی کلیه ها، واحد عمل در کلیه، شبکه های مویرگی یا گلومرول ها، مراحل تشکیل ادرار و تخلیه ادرار آشنا می شوید. تا آخر ویدیو با ما همراه باشید. لطفاً لایک، کامنت و سابسکرایب ویدیو را فراموش نکنید. دستگاه دفع ادرار انسان. دستگاه دفع ادرار شامل 2 کلیه، 2 میزنای، 1 مثانه و مجرای خروج ادرار است. این دستگاه به عنوان سیستم تصفیه خون عمل کرده و مواد زائد و سموم را از بدن خارج می کند. ساختار درونی کلیه ها. در برش طولی کلیه از بیرون به داخل 3 بخش دیده می شود: بخش قشری، بخش مرکزی و لگنچه. در بخش مرکزی تعداد ساختار هرمی شکل به نام هرم کلیه دیده می شود. قاعده این هرم ها به سمت بیرون و رأس آنها به سمت لگنچه قرار گرفته است. لگنچه ساختار شبیه قیف را دارد، لذا ادرار تولید شده را به سوی میزنای هدایت می کند تا میزنای آن را به مثانه انتقال دهد. گردیزه ها یا نفرون ها. هر کلیه از حدود 1 میلیون گردیزه تشکیل شده که ابتدای گردیزه ها شبیه قیف است که کپسول بومن نامیده می شود. فرایند تشکیل ادرار در آنها انجام می شود. در قسمت های از لوله نفرون یا گردیزه ها خمیدگی ها یا پیچ خوردگی هایی دیده می شود. پیچ خوردگی بعد از کپسول بومن را لوله خمیده نزدیک، خمیدگی بعد از آن که یو شکل است قوس هنله و پیچ خوردگی بعد از آن را لوله پیچ خوردگی دور می نامند که به لوله جمع کننده ادرار وصل شده است. رگ‌های کلیه. انشعاباتی از سرخرگ آئورت از سمت ناف کلیه خون تصفیه نشده را وارد کلیه می کند. این سرخرگ شاخه شاخه شده و از بین هرم‌های کلیه عبور می کند تا به بخش قشری برسد. این سرخرگ‌ها در بخش قشری به سرخرگ قوسی تبدیل می شوند. از سرخرگ‌های قوسی انشعاباتی جدا شده و سرخرگ‌های شعاعی را به وجود می آورند. انشعاباتی از سرخرگ‌های شعاعی جدا شده و خون را به محفظه کپسول بومن وارد می کند که به آنها سرخرگ آوران می گویند. هر سرخرگ آوران در کپسول بومن به شبکه مویرگی تبدیل می شود که به آن کلافک یا گلومرول اول می گویند. نخستین مرحله تشکیل ادرار که تراوش نامیده می شود در همین کلافک رخ می دهد. خون پس از عبور از گلومرول اول توسط سرخرگ وابران از محفظه کپسول بومن خارج می شود. سرخرگ وابران بلافاصله به شبکه مویرگی دور لوله‌ای تبدیل می شود تا مراحل بازجذب و ترشح در آنجا اتفاق بیفتد. خون داخل این مویرگ‌ها توسط سیاه رگ‌های جمع‌آوری شده و از کلیه خارج می شود. مراحل تشکیل ادرار. فرایند تشکیل ادرار شامل 3 مرحله است: تراوش، بازجذب و ترشح. این مراحل در ساختارهایی به نام گردیزه یا نفرون صورت می‌گیرد. تراوش. این فرایند که نخستین مرحله تشکیل ادرار هست در کپسول بومن اتفاق می‌افتد. در این مرحله خوناب یا پلاسمای خون که شامل آب و مواد محلول در آن یعنی گلوکوز، آمینو اسید، اوره، یونها و غیره بجز پروتئین ها در نتیجه فشار سیستولی از کلاف اول خارج شده و به فضای کپسول بومن وارد می شود. این فرایند را تراوش می نامند. در این فرایند هیچ انتخابی صورت نمی گیرد و مواد بر اساس اندازه از دیواره مویرگ‌ها عبور کرده و وارد فضای کپسول بومن می شود.
هم ساختارهای گلومرول و هم ساختار کپسول بومن برای عمل تراوش متناسب شده است، به این معنا که دیواره مویرگ‌های کلاپک‌ها از نوع منفذدار است، بنابراین مواد ریز به راحتی می‌توانند از دیواره آنها عبور کنند. از طرف دیگر لایه داخلی کپسول بومن را یافته‌هایی به نام پودوسیت تشکیل داده است که این یافته‌ها با زایده‌های سیتوپلازمی دور مویرگ‌ها را احاطه کرده که بین این زایده‌های پامانند فواصل و منافذی وجود دارد. بنابراین مواد ریز هم مفید هم مضر می‌توانند به راحتی از بین آنها عبور کنند. اما باید توجه داشته باشید که بین یافته‌های دیواره مویرگ و پودوسیت‌ها یک غشای پایه ضخیم مانع خروج پروتئین‌ها می‌شود. تراوش بدون مصرف انرژی صورت می‌گیرد. بازجذب در تراوش مواد مفید و مضر بر اساس اندازه وارد فضای کپسول بومن شدند. مواد مفید باید دوباره به خون بازگردند. این مواد توسط شبکه مویرگی دور لوله‌ای به خون برمیگردند که به این فرایند بازجذب میگویند. بازجذب از همان لوله پیچ‌خورده نزدیک آغاز می شود. دیواره لوله پیچ‌خورده نزدیک از یک لایه سلولی مکعبی که دارای ریزپرس‌های فراوان هستند تشکیل شده است. این ریزپرس‌ها سطح بازجذب را افزایش می‌دهند. بازجذب بیشتر مواد با صرف انرژی و به روش انتقال فعال صورت می‌گیرد. برخی مواد هم به روش غیر فعال و بدون مصرف انرژی، یعنی بدون مصرف ATP بازجذب می شوند. مثلا آب با روش اسموز بازجذب می شود. لازم به ذکر است که بیشتر مواد در لوله پیچ‌خورده نزدیک بازجذب می شوند. ترشح در جهت مخالف بازجذب و همجهت با تراوش صورت می‌گیرد، یعنی از خون مویرگ‌های دور لوله‌ای یا خود یافته‌های نفرون‌ها به داخل لوله نفرون برخی مواد ترشح می‌شوند. ترشح در بیشتر مواقع با صرف انرژی صورت می‌گیرد. در این فرآیند سموم بدن، باقیمانده داروها، یون هیدروژن، یون بیکربنات، پتاسیم اضافی، کراتینین از خون به داخل لوله نفرون ترشح می شود. نقش کلیه‌ها در تنظیم pH خون. ترشح در تنظیم pH خون نقش مهمی دارد. اگر pH خون کاهش یابد، کلیه‌ها یون هیدروژن را به داخل گردیز ترشح می کنند و اگر pH خون افزایش یابد، کلیه‌ها یون بیکربنات را دفع می‌کنند تا میزان pH خون در محدوده ثابتی باقی بماند. تخلیه ادرار. دیواره میزنای از نوع ماهیچه‌های صاف است و با حرکات کرمی‌شکل ادرار را از لگنچه به مثانه هدایت می‌کنند. دریچه‌هایی که حاصل چیل‌خوردگی‌های مخاط مثانه است از برگشت ادرار به داخل میزنای جلوگیری می‌کنند. مثانه کیسه ماهیچه‌ای است. در محل اتصال مثانه به میزراه دو بنداره داخلی و خارجی وجود دارد که خروج ادرار را کنترل می‌کنند. ماهیچه‌های بنداره داخلی از نوع صاف و باز بسته شدن آن غیر ارادی بوده و تحت کنترل انعکاس نخاعی است، ولی ماهیچه بنداره خارجی از نوع مخطط بوده و تحت کنترل فرمان مغز است. وقتی میزان ادرار از حد معینی بگذرد، دیواره مثانه کشیده می شود. گیرنده های کشی آن تحریک شده و پیام عصبی به نخاع ارسال می کنند. نخاع فرمان باز شدن بنداره داخلی را صادر می کند و بنداره داخلی باز می شود، ولی تخلیه ادرار صورت نمی گیرد. اگر انسان تصمیم به تخلیه ادرار بگیرد، دستور تخلیه را مغز صادر می کند که با رسیدن پیام عصبی از مغز بنداره خارجی نیز باز می شود که منجر به تخلیه ادرار می شود. در نوزادان و کودکان که هنوز ارتباط مغز نخاع کامل شکل نگرفته است، تخلیه ادرار به صورت غیر ارادی انجام می شود. خب عزیزان،
خسته نباشید. توجه کردید که نکات مهمی در ویدیو مطرح شده است، بنابراین ویدیو را دوباره ببینید و نکات مهم آن را یادداشت کنید. به کانال سبا مراجعه کرده و از ویدیوهای دیگر ما نیز استفاده نمایید. آدرس کانال آموزشی سبا @سبا چنل 1. لطفاً لایک، کامنت، سابسکرایب و اشتراک گذاری ویدیوها را فراموش نفرمایید. سلامت و سرافراز باشید در پناه حق.